من نتیجه یک معامله رو کنترل نمی‌کنم، فقط ریسک تصمیم و اجرای خودم رو کنترل می‌کنم. درود خدمت دوستان عزیز، امیدوارم حالتون خوب باشه. به لایف تریت هاب خیلی خوش اومدین. امروز 31 جولای 2026 هست، آخرین روز هفته و آخرین روز ماه جولای هستش و ما می‌خوایم که لایف تریدمون رو انجام بدیم و ببینیم که امروز چجوری میتونیم کارمون رو انجام بدیم. اخبار اقتصادی مهمی نداریم امروز، فقط بریم ببینیم که بازار چجوری حرکت کرده. یه مقدار تنش توی منطقه دوباره زیاد شده، احتمالاً دوباره یه سری درگیری ها اتفاق میفته. ما سعی میکنیم که کارمون رو درست انجام بدیم، بریم بازار رو بررسی بکنیم و ببینیم که چطور حرکت کرده و ما چجوری میتونیم که امروز کارمون رو انجام بدیم. با من همراه باشین. خب خدمتتون عرض کنم که میبینید که دیروز خیلی کندل سعودی قدرتمندی بست و تونست قشنگ تا بالای 50% کندل قبلی رو پر بکنه. امروز با یک گپ نزولی خیلی کوچیک باز شد، اما همچنان به صعودش ادامه داده. احتمال داره که بخواد به سقف برسه. فعلا تو دل کندل پیروز هستیم دیگه. بعد ببینیم که آیا میخواد ادامه بده. از همینجا میتونه ادامه نزولش رو داشته باشه، یعنی به هر دو طرف میتونه بره. الان توی این لگی که الان آخرین لگ ما بوده، حالا توی 4 ساعته بهتر مشخصه، ولی این لگ الان مشخص هست دیگه. این لگ توی روزانه ما هم مهم هستش. الان توی منطقه گرون فروشیش هستیم و میتونه که نزول هم بکنه، میتونه هم پرقدرت بره بالا، حالا حداقل به این سقف برسه. در هر صورت توی روزانه ما فعلا داره صعود میکنه. من هم صعودی میبینمش هم نزولی میبینمش و احتمال داره به هر دو جهت بره، مثلا میتونه نوسان بزنه دیگه. حالا ما باید ببینیم که توی لحظه باز شدن بازار به کدوم سمت تمایل داره که بره. خب توی 4 ساعتمون خدمت شما عرض شود که میبینید که قیمت خیلی از دیروز پرقدرت رفت بالا، رسید به این FVG. این FVG خیلی گردن کلفته که اینجا بود، رسید بهش و تا بالای 50% هم رسید. حالا این کندل نزولی رو زده. اینجا یه FVG داریم که بهش هنوز نرسیده، میتونه حالا بیاد اینجا رو پر بکنه و به این گرهه برسه، چون این گرهه توش نقطه باز شدن بازار هم هستش. میتونه که به اینجا برسه و مثلا حالا ادامه صعودش رو بره. حالا نقدینگی های زیادی داریم دیگه، این FVG هایی که اینجا هست و همینطور همین گره ها. فعلا توی این لگ هستیم همچنان که الان توی 50% بالاییش هستیم که توی ICT میگن توی نقطه گرون فروشی هستیم که میتونه نزول بکنه، یعنی این نقدینگی ها رو بخواد بیاد بگیره. ولی خب بازم بستگی به بازار داره که چطور میخواد حرکت بکنه. این بالا هم یه دونه FVG داریم که FVG مهمی هستش. بریم تایم 1 ساعتمون رو ببینیم. فعلا تو 4 ساعته بالای لگ هستیم. خب تایم 1 ساعتمون حضورتون عرض شود که من مشخص میکنم نقاط مهم رو. الان در حال حاضر همین کف برای من خیلی مهمه و سقف روزمون هم همینجاست. تقریبا نزدیک به باز شدن نقطه بازار هست، یعنی نقطه باز شدن بازار هست. یک گپ ریزی هم هست که اینجا یعنی با یک گپ نزولی باز شده که سریعا پوشوندتش. اینجا گره مهمی داریم، اینجا گره مهمیه که همون همپوشانی داره با نقطه باز شدن بازار. ولی فعلا دیگه تا 50% این کندل نزولیه هم فعلا اومده بالا دیگه. ببینیم که چجوری میخواد حرکت کنه. حالا نقدینگی های زیادی داره این پایین، باید ببینیم اصلا میخواد برسه یا میخواد بره بالا به این FVG. چند تا FVG داره اینجا دیگه، نکن اینجا هم یه FVG داره هنوز بهش نرسیده. این FVG هم بهش هنوز کامل نرسیده. یه چند تا نقدینگی خوب این بالا داریم و سقف هم 52600 هست، نقطه به شدت مهمی هست. میتونه که بخواد بهش حمله بکنه. بازار حدوداً 9 دقیقه دیگه باز میشه. ما بریم تایم 15 دقیقه‌مون رو هم نگاه بکنیم. بله
سقف روز رو من مشخص میکنم. دقیقاً بله 52600 نقطه به شدت مهمیه. کف روز رو هم که من مشخص کردم دیگه. فعلا توی 15 دقیقه این لگ برای ما مهم هست تا ببینیم که چطور میخواد عمل بکنه. اینجا خدمت شما عرض شود که یه FVG داریم که خیلی همپوشانی داره با نقطه باز شدن بازار توی اول روز. یه اوردر بلاک هم داره. نقطه به شدت مهمیه، یعنی اگر بخواد بیاد پایین میتونه از اینجا بکنه یهو بره بالا. اگر هم که ردش بکنه که دیگه احتمالا میخواد بیاد پایین. باید ببینیم که چطور میخواد حرکت بکنه. من احتمال میدم که به این نقطه باز شدن بازار بخواد برسه، ولی خب همراهش میشیم دیگه ببینیم که چطور میخواد عمل بکنه. فعلا داره صعود میکنه. توی 15 دقیقه‌مون هم نقاط مهم رو مشخص کردیم. بله توی 15 دقیقه هم نقاط مشخصه و باید ببینیم که چطور میخواد حرکت کنه. خیلی پرقدرت داره میره بالا. اینجا هم البته بذارید نشونتون بدم، اینجا هم FVG داریم و نقطه خیلی مهمی هستش. حالا این ساختار هم شکسته شده دیگه، میبینید دیگه یه جورایی ساختار شکسته شده، میتونه که ادامه بده به سمت پایین. حالا تا کجا بخواد ادامه بده من اینجا رو خیلی در نظر دارم. بعد ببینیم که چطور میخواد عمل بکنه. خب بریم تایم اصلی خودمون. خب تو تایم اصلی من مشخص کردم سقف روز رو، کف روز رو و این لگ مهمی که اینجا دارم، آخرین لگی که زده یه وان لگ تو لگ زده دیگه، یه جورایی یه وان لگ تو لگ زده. خب رسیده الان به سقف مهم من. ببینیم که ردش میکنه یا نه. حدوداً 5-6 دقیقه دیگه بازار باز میشه. خب نقدینگی این زیر رو گرفت، نقدینگی های این بالا رو گرفت، یعنی یه جورایی تو این محیط، تو این رنج نقدینگی های بالا پایین رو گرفته. ولی خب من فکر میکنم که بخواد اگر بره خیلی پرقدرت بالا، نیاز به این نقدینگی های این پایین هم داره حداقل. بازم خود بازار تصمیم گیرنده است، چون یه سری ساختارم اینجا شکسته شده. مگه اینکه این سقف رو الان بشکنه یه جورایی عوض بکنه بازی رو دیگه، یه جورایی عوض میشه. بله خیلی پرقدرت با یه کندل قدرتی شکوندش. خب این نوید اینو میده که احتمالاً بخواد یه حرکت خیلی پرقدرتی به سقف بکنه، چون خود این کندله الان با این شدتی که بسته شد. ولی خب یه گپ نزولی میبینید. بذارید من اینو برش دارم الان سقف. بذارید یه دقیقه اینو برش دارم. میبینید اینجا رو با چه گپ نزولی باز شد. احتمال داره که بخواد الان یه نزولی بکنه به اینجا و بعد بره بالا. حالا ما سقف مهممون حضورتون عرض شود که اینجا شد الان. این سقف الان برای ما مهمه ولی من ترجیح میدم اگر بخواد بیاد بالا اینجا وارد نشم، چون اینجاها نقاط مهمی هستش. آره من ترجیح میدم که بالای این سقف وارد نشم، چون هم این سقف اینجاست، هم این FVG ها هستش و نقاط حساسیه. ترجیح میدم که اینجا وارد معامله خرید نشم، وایسم ببینم که اینجا تعیین تکلیف بشه رو سقف روز. اگرم بخواد بیاد پایین که چون نقدینگی زیاد داره، من احتمال میدم که از اینجا بره بالا، مگه اینکه یه حمله‌ای بکنه بعد بخواد تاییدی اینجا بده، من زیر اینجا وارد معامله فروش بشم که حالا تا اینجا دیگه تیپیمو بگیرم دیگه. ولی در هر صورت منتظر هستیم که بازار باز بشه. حدوداً 3 دقیقه دیگه بازار باز میشه، ببینیم که چه حرکتی میخواد بکنه. من فعلا همه چی رو بررسی کردم، منتظر میمونیم که بازار باز بشه.
خب حدوداً 40 ثانیه دیگه بازار باز میشه. مهمه ببینیم این کندل چطور بسته میشه. بله پر قدرت داره میاد پایین، احتمال داره یه حمله‌ای بکنه به بالا بعد بخواد بیاد پایین. باید دید تا 15 ثانیه دیگه مشخص میشه چطور میخواد عمل بکنه. اینجا سقف‌های تقریبا مساوی درست کرده، میتونه بیاد بالا. فعلا داره نوسان میزنه. خب روز آخر هفته هم هست، روز آخر ماه هم هست. یه نگاهی بکنیم به چارت ماهانه. بله پرقدرته. فکر میکنم که تا این نقطه باز شدن بازار با نزدیک کف روز برسه. میتونه هم نرسه ولی فکر میکنم که برسه. الان سقف و کف ما آپدیت میشه دیگه. این کف الان یه مقدار پایین ترش آپدیت شد. من خیلی دوست دارم تا اینجا برسه بعد بره بالا. یعنی اینجا بیاد تا اینجا برسه، از اینجا دیگه بره بالا. حالا توی سقف چون عدد رونده مهمی هست میتونه خیلی بازی بکنه، ولی خب به دوست داشتن من ربطی نداره دیگه. بازار خودش میدونه که چجوری حرکت. منتظر میمونی. من مشخصش هم بکنم چون FVG هم داره. دوتا FVG رو با هم مشخص میکنم. نقطه مهمی هست اینجا. دقیقا همون گپ باز شدن بازاره و دوتا FVG و یه اوردر بلاک میشه دیگه. حالا ببینیم اگر بهش برسه عکس العملش چیه. حالا حدوداً یه دقیقه دیگه این کندل بسته میشه. میتونه هم از هر کدوم از این کف ها یهو بکنه بره بالا دیگه. میتونه اصلا کلا بریزه. میبینید چون یه FVG هم اینجا داره. بذارید اینو مشخص کنم. دقیقا همونجا که برای 5 دقیقه مشخص کردم. اینجا مهمه. اینجا یه FVG مهم داره تو 15 دقیقه. یعنی 15 دقیقه و 5 دقیقه با هم همپوشانی دارن. 1 ساعته فقط این گره هست دیگه. این گره‌ای که اینجاست. خب رسیده به FVG 4 ساعته. فشار خرید به شدت زیاده ولی الگوریتم میخواد به جایی که خودش میخواد برسه. یعنی این نقطه الان اولین نقطه نقدینگی مهم هستش دیگه که میتونه باعث بشه قیمت یه اصلاحی حداقل انجام بده. یعنی تا اینجا بریزه بعد یه اصلاح، اگر بخواد دوباره بریزه از همونجا مثلا یعنی بعد از اصلاح بریزه. من فکر می‌کنم اینقدر قدرت داره که تو سقف دوباره برسونتش. هفته‌ای بوده که خیلی حرکت زیاد کرده این هفته. ببینید این الان کل این هفته است. حرکت صعودی خیلی قدرتمند کرده، بعد حرکت نزولی به شدت قدرتمند کرده که کف هفته قبل رو هم زده. دوباره حرکت نزولی قدرتمند کرده. کلا این هفته خیلی حرکت‌های بزرگی انجام داد. ببینیم آیا سناریویی که ما چیدیم درست هست یا نه. داره حمله میکنه. کندل پرقدرتی هم بست. ما کم کم آماده میشیم. بسیار پرقدرت. تقریبا ببینیم عکس العملش چه خواهد بود. بله به شدت پرقدرت. کف روز رو میخواد بگیره یا نه؟ از اینجا میره بالا. بچه من یه ریسک میکنم اینجا. ریسک کردم. میتونه که ریسکم
منجر به ضرر هم بشه، ولی بله پرقدرت داره میاد پایین. حالا من ریسکم رو انجام دادم. این آخرین معامله من در این هفته هست. میتونه مثل پیروز همینجوری یه ریز بریزه، چون خیلی سرعتش هم پایینه، احتمال داره که بخواد بیاد پایین کلا کف روز رو هم ببینه. دیگه این ریسک رو من انجام دادم طبق سناریویی که خودم چیده بودم. حالا یا ضرر میشه یا سود میشه دیگه. بله میبینید که به اون نقطه‌ای که رسید عکس العمل رو نشون داد. حالا اینکه بتونه که خودش رو نگه داره بالا، این خب مهمه. باید ببینیم این کندل چطور بسته میشه. حالا 10 ثانیه دیگه تقریبا ببینیم میتونه خودش رو صعودی نگه داره و اینکه آیا قیمت میخواد حرکت کنه به سمت بالا یا نه. خب با یه گپ صعودی خوبم بس یعنی باز شد این کندل بغلیش. حالا تیپی 1.5 ما رو که ببینه ما ریسک فری میکنیم. خب خیلی پرقدرت داره میاد پایین. میبینید کلا میتونه فیل بکنه قضیه رو دیگه، میتونه کامل بیاد برگرده پایین. اگه کف کندل قبل رو بزنه دیگه خیلی خطرناک میشه. ما گفتیم با یه گپ صعودی باز شد ولی نزول کرد. اگر بخواد بره بالا نقطه ورود ما خب به شدت بهینه است، ولی حالا معلوم نیست دیگه. میتونه کامل نقص کنه. الان جای حساسی هست، خیلی مهمه این کندل. چندین بار حمله کرد به کف، یه بار دیگه داره حمله میکنه. بله زد. دیگه خطرناک شد. دیگه واقعا خطرناک شد. خیلی هم خطرناک شد. گفتم بهتون دیگه بزنه دیگه تمومه. خب دیگه میخواد کف روز رو بزنه و احتمالا ما استاپمون میخوره. به همین زیبایی و به همین قشنگی. خب دیگه زورش زیاد بود، میخواست که نقدینگی‌های پایین‌تر رو ببینه. این هم از معامله امروز ما و آخرین معامله این هفته. خب دیگه من ریسکی بودش که انجام دادم. نقطه مهمی بود، ولی خب چون نقدینگی پایین زیاد داشت و آخر هفته هم هست، احتمالاً دیگه میخواد خیلی بیشتر از اون نزول بکنه. اخبار ژئوپلیتیکی هم یه مقدار به ضررش هست. در هر صورت این انتخاب من بود و معامله من بود. این هم از آخرین معامله امروز و این هفته و این ماه. بله دیدید که چطور حرکت کرد بازار و معامله ما متاسفانه ضرر شد. این هفته رو با یک ضرر به اتمام میرسونیم تا ببینیم که هفته دیگه چطوری میتونیم که معاملاتمون رو ادامه بدیم. خیلی ممنون که همراه هم بودین. لطفاً لایک، سابسکرایب و اون زنگوله رو هم بزنید که من محتوای تولید میکنم بهتون اطلاع داده بشه. و تا هفته آینده و لایف ترید دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. بدرود.